بچه ها سلام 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 همه ای. خب حالتون چطوره؟ میزون همه میزون همه میزون ایوال ایوال. خب صدا همه چی اوکیه؟ صدا تصویر خب چه خبر؟ چه خبر بچه ها؟ آقای قضاتی هم هاشو زده. آره خب خوبید؟ همه خوبن؟ ایول ایول. خب آقا امروز من توضیح کوچیکی درباره کلاس بدم. امروز مبحث قلب رو میخوایم با هم شروع کنیم بچه ها. مبحث قلب یه مبحثیه که هر سال 5 الی 6 تا سوال کنکور میاد ازش و خیلی مطلب به نظر من سنگینیه. یعنی اگه 5 6 تا سوال خوبی هم ازش میدن و تیترایی که ازش سوال میدن تو کنکور سراسری هم معلومه. حالا ما همون جوری که کلاس سالمون رو داریم پیش میبریم، این کلاس رو باز گذاشتیم که همه بتونید استفاده کنید، چون آزمون 7 آبانتون از این قسمت سوال خواهد اومد. و قلب هم یه مبحث خیلی پایه‌ایه، یعنی جوریه که جوریه که قشنگ میشه حسابی روش کار کرد. طرا خیلی بهش گیر میده چون میدونه که آقا بچهای ما خیلی تو این قسمت میلنگن. با سبک خودمون درس میدیم، همون جوری که خط به خط کتاب درسی رو با هم میریم جلو. فقط یه چیزی من بهتون بگم، آقا این تنها کلاس زیست آنلاین کشوره، چون ما جای دیگه آنلاین نداریم، چیزی به نام آنلاین نداریم. چیزی که 15 ثانیه با اختلاف دست بچه‌ها برسه اصلا آنلاین نیست. اگر کلاس‌های منو دیده باشید بچه‌ها، لحظه به لحظه با هم در تعاملیم و اینکه من سوال میپرسم تو جواب میدی و همین جوری با هم تیم میکنیم. یعنی کلاس‌های دیگر اگر نگاه کنی، این 15 ثانیه اختلاف اصلا باعث میشه که شما از یه سری مباحث به دور باشید. ما سعی میکنیم ریز ریز اینو با هم جلو بیاریم و تدریس هم که دیگه میدونید دیگه، تدریس هم که دیگه کلی میدونید. درباره کد تخفیف و این داستانا بچه‌ها بذارید آخر کلاس حالا صحبت میکنیم. خود مؤسسه جشنو بهتون اعلام میکنن، اینو حالا کد تخفیفی هست چیزی هستش اعلام میکنن. بیش این چره؟ این چره؟ خب اینو آقا سعی میکنیم ببریم جلو، اینو سعی میکنیم ببریم جلو. و جزورم که من واسه تون گذاشتم، جزورم دیدید بچه ها؟ واقعا میگم حالا دور از اقراض، یکی از کامل، یکی از کاملترین جزوه های حال حاضری که داره تدریس میشه تو ایران. تمام تیترا رو من واسه تون تستای بروز آوردم، هلی سنج، تستای مدارس برتر، تستایی که کمتر جایی دیده میشه. و اگر آزمون قوی قلمچی رو میدیدید، اون چیزی که ما تو کلاس کار کردیم تقریبا میتونم بگم تمام گزینه هاش رو میتونستید با اون چیزی که تو کلاس کار کرده بودیم رد کنید. خب اینو سعی میکنیم بچه ها ببریم جلو، اینو سعی میکنیم ببریم جلو که ایشالله کامل ببریم جلو. یه چیزی هم بگو بچه ها تو کانال من لینک اشتی گذاشتم با پارال، اگر میخوان اونجا این آینه، چون درست کنم چیزه این آینه داره تصویر میده. خب آره بچه ها تو کانال آقای قضاتی لینک آپارات رو گذاشتم به صورت اشتی. خب به صورت اشتی، به صورت HD گذاشتن، به صورت کامل حتما استفاده کنید. اونورم دیگه کسی که اگر مشکلی داره توی تصویر اینا، اینو با هم دیگه جلو ببریم. ایول. خب آقا من سرتون رو درد نیارم، اینو با هم جلو ببریم. این سوال سمی که آقا از الان کتاب چی بزنیم، از الان شروع کنم، خیلی این رو هم پرسیده بودن از امروز شروع کنم، میتونم قبول شم. آقا تایم زیادی نگذشته از شروع سال تحصیلی، ما هم زیاد تدریس نکردیم، کلا 3 تا فصل درس دادیم. زیست خیلی فصلش زیاده، راحت میرسید بچه ها. اون 3 تا فصل هم به صورت حالا میرسونیمتون، خیالتون از این بابت راحت، اونایی که میخوان تازه ثبت نام کنن. فقط این کار رو سریعتر شروع کنیم که ایشالا به یه نقطه ای امرو برسیم. آقا همه آمدن؟ همه آمدن؟ فقط یه چیزی من بهت بگم. ببین در حین درس دادن من هر قسمتی که سوالا، اونایی که تو کلاس من هستن میدونن، هر قسمتی که من سوال میپرسم و بچه همه باید با هم جواب بدیم. و یه قسمتی تو درس دارم من، هر سفر رو درس میدم اون سفر رو مرور میکنم میرم مطلب بعدی. تو مرورا همه تون باید جواب بدید، یعنی ما اصل داستان رو تو مرورا یاد میگیریم. خب بریم آقا، بریم. همه آمادن؟ همه آمادن؟
خب ایول آقا، من 4 تا حفره دارم توی قلب بچه‌ها. 2 تا حفره بالایی، گوش کن گوش کن گوش کن، 2 تا حفره بالایی، 2 تا حفره پایینی. به 2 تا حفره بالایی ها میگن دهلیز، به 2 تا حفره پایینی ها میگن بد. پس آقا من 4 تا حفره دارم، 2 تا حفره بالایی، 2 تا حفره پایینی. 2 تا حفره بالایی ها بهش میگن دهلیز، 2 تا حفره پایینی ها رو بهش میگن بد. گوش کن، من میگم آقا کلمه استراحت و انقباض یعنی چی؟ وقتی توی بپس قلب به کلمه انقباض رسیدیم، انقباض یعنی خونو از دست میده، استراحت یعنی خونو میگیره. حالا همینجا همینجا من میگم آقا بطن انقباض کرده، تو به من چی میگی؟ میگی خونو بطن از دست داده. تو به من به تو میگم آقا باریکلا، من میگم آقا دهلیز استراحت کرده، یعنی دهلیز خون رو گرفته، دهلیز خونه. یکی گفته آقا امروز همه قلبو دست میدیم، نه آقا ما اینجا سنبل نمی کنیم، توی یه جلسه بیام کل قلبو بگیم، یه جایی میگیم که ایشالله ببریم جلو کارو. آقا من میگم دهلیز استراحت داره میکنه، یعنی دهلیز داره خون میگیره یا خون از دست میده؟ خون میگیره. در هنگام استراحت خون میگیرم، در هنگام انقباض خون از دست میدم. پس 2 تا حفره بالایی دهلیز، 2 تا حفره پایینی بعد. آقا من سمت راست قلبم خون تیره است، سمت چپ قلبم خون روشنه. پس سمت راست خون تیره، سمت چپ خون روشن. بچه فقط همینا مرور بشه تو مغزتون، میریم سراغ نکاتش رو حسابی کار میکنیم. گوش کن، وقتی میگم دهلیز و بعد 2 تا حفره بالا 2 تا حفره پایین، یه سری نگهبان دارن بچه ها. مثلا بین دهلیز راست و بطن راست یه نگهبانه به نام سلختی که ارتباط میده دهلیز و بطن رو با هم. بین دهلیز چپ و بطن چپ یه نگهبان به نام دولختی. پس اینجا رو داشته باش، من گفتم سمت راست قلب خونش تیره، سمت چپ قلب خونش روشن. با من باش، پس بطن راست خونش شرنگیه، بطن راست خونش شرنگیه تیره است، بطن چپ خونش شرنگیه روشن. پس اولین مدل سوالی که اینا بازی میکنن باش میدونی چیه؟ بطن‌های دارای خون روشن. غلط آقا، بطن راست تیره است، بطن چپ روشنه. دهلیزهای دارای خون روشن، درسته؟ غلط آقا، این کلمه مفرد و جمع و خیلی بهش گیر میدن، دهلیزها، بطن‌ها. خب من گفتم نگهبان بین دهلیز راست و بطن راست کیه؟ تو به من میگی نگهبانش کیه؟ دریچه سلختی. حالا از این دریچه سلختی خون روشن به نظر دوبور میکنه؟ نه آقا، سمت راست قلبه، خون روشن چیه؟ خون روشن چیه؟ سمت راست قلب تیر است، هر چی در سمت راست قلب باشه تیر است. خب من گفتم بین دهلیز چپ و بطن چپ یه نگهبانه، اسم نگهبانه دولختی یا میترال، باری کلا دولختی یا میترال. خب از دولختی یا میترال بچه خون روشن عبور میکنه؟ بله خون روشن عبور میکنه، ولی خون تیره عبور نمیکنه. خب سال 94 یه بحثی باز شد توی کنکور، یه گزینه ازش تو کنکور اومد بچه ها، یه گزینه اومد دیگه نیومده، دیگه نیومده. قشنگ گوش کن ببین چی میگم. قبول داری همه سلول های بدن ما از یه چیز خیلی تمیز باید تغذیه کنن؟ آقا مثلا سلول های ماهیچه یه قلب باید یه چیز خیلی تمیز تغذیه کنن، یعنی خون باید روشن باشه یا تیره؟ اونی که تمیزه خونش باریکلا روشنه. ببین اگر کلمه تغذیه رو دیدی مثلا گفتش آقا بطن راست قلب از خون روشن تغذیه میکنه، به نظر درسته یا غلطه؟ درسته. ببین تغذیه کردن اون هممون دنبال یه چیز تمیزیم، هممون دنبال یه چیز سالمیم. آقا بطن راست خودش خون تیره داره، ولی تغذیهش با چه خونیه؟ تغذیهش با چه خونیه؟ خونه روشن، باری کلا. پس کلمه تغذیه، کلمه تغذیه رو توی قلب ماهی توی گزینه سال 94 آورده، دیگه نیورده، یعنی 6 سال ازش سوال نیومده. اون سالم خیلی بحث بود سر این گزینه، خیلی از بچه‌ها اشتباه زده بودن. پس اینو حواست باشه، اینو حواست باشه. یه مرور با هم بریم. دو تا حفره بالا، آقا تو مرورا همه جواب، تو مرورا همه جواب. دو تا حفره بالا دهلیز، دو تا حفره پایین بعد باری کلا. سمت راست قلب، سمت راست قلب خونش تیره، سمت چپ قلب، سمت چپ قلب خونش روشن. اگه کلمه تغذیه رو دیدم، اگه کلمه تغذیه رو دیدم، باری کلا خونش روشن. بچه ها نگهبان بین بطن راست و دهلیز راست نگهبان استلختی، نگهبان بین بطن چپ و دهلیز چپ ماشاءالله ماشاءالله دولختی. خب
یه سری نگهبان داریم فقط و فقط الان هیچی اصلا من هیچی نکشیدم و فقط دارم اینو با هم مرور میکنیم که یه چیزی تو مغزت شکل بگیره شروع کنیم داستان کردن. گوش کن، یه سری نگهبان داریم مختص بطنان. من میگم آقا یه سری خون توی بطن هستن، بطن راست. میگم یه نگهبان داره بطن راست که همینجوری نذاره ازش خون خارجه. به این نگهبان بطن راست میگن سینی ششی. به نگهبان بطن راست میگن سینی ششی که نذاره خون از بطن راست بر راحتی خارجه. حالا باز و بسته شدنش داستان داره که بهت میگم. به نگهبانی که نمیذاره خون از بطن چپ خارجه میگن سینی آورتی. میگن سینی آورتی. تا اینجا رو با من باش، تا اینجا رو با من باش، تا اینجا رو با من باش. خب حسین زاده تو به من گفتی دو تا حفره بالاست، دو تا حفره پایین. گفتی یه سری نگهبان بین دهلیز و بطن دارم، بین دهلیز و بطن دارم که دو لختی و سه لختی بودن. یه سری نگهبان فقط واسه بطناست. چی بود؟ سینی ها، سینی ششی، سینی آورتی. داستانو داشته باش. بچه‌ها سینی ششی سمت راست قلبه. سمت راست قلبه. بچه‌ها وقتی سینی ششی سمت راست قلبه به نظرت خون روشن ازش عبور میکنه یا تیره؟ باریکلا خون تیره. وقتی سینی آورتی سمت چپ قلبه خون روشن ازش عبور میکنه یا تیره؟ باریکلا خون روشن. پس تا اینجا رو داشته باش، تا اینجا رو داشته باش. خون روشن. آقا سوال میپرسم جواب بده از همینایی که خوندیم. بدهای دارای خون روشن. بدهای دارای خون روشن. باری کلا غلط. دهلیزهای دارای خون روشن. باری کلا غلط. بچه ها بگی ارتباط بین دهلیز و بد توسط سینی هاست. غلطه. دهلیز و بد ارتباطشون توسط دولختی سلختی بود، توسط سینی ها نبود، توسط سینی ها نبود. آباری کلا، آباری کلا. تا اینجا رو داشته باش. بچه ها من یه سخرگ دارم، یه مویرگ. سخرگ خونو از قلب خارج میکنه، خارج میکنه. سیارک خونو بچه چیکار میکنه؟ وارد قلب میکنه. پس سخرک خونو از قلب خارج میکنه، سیارک خونو از قلب به قلب وارد میکنه. قشنگ گوش کن، قشنگ گوش کن. خب آقا شکل خیلی مهم، قشنگ گوش کن ببین به چی میگم. شکل رو نگاه کن، شکل رو نگاه کن. دو تا حفره بالا کشیدم، دو تا حفره پایین. به من میگی کدومش بزرگتره؟ من میگم حفره پایینیا که بطنم بزرگتره. باریکلا پس پایینیا بزرگتره. یه چیزی دارن داشته باش، یه چیزی رو داشته باش. بچه‌ها گفتم سیاه رگ خون رو وارد قلب میکنه، سرخ رگ خون رو خارج از قلب میکنه. خب من یه گردش عمومی دارم، یه گردش ششی، یه گردش خون عمومی دارم، یه گردش خون ششی. خب داستان از کجا شروع میشه؟ گوش کن، گوش کن. نه زوی باز قلبو نه. خب گوش کن، گوش کن، گوش کن. داستان ما چیه؟ من درباره گردش بچه ششی میخوام صحبت کنم. گردش خون ششی. خب بچه ها وقتی خون مثلا گوش کن، این بطن راست. بچه ها بطن راست من میگی خون شرنگی بود، تیره بود. وقتی خون از بطن راست بخواد خارج چه، یه دریچه من داشتم، اسم این دریچه سینی ششی بود. ببین یه سخرک خارج میشه، من گفتم خونو از قلب سخرک ها خارج میکنن، بعد به دو تا انشاء پیدا میکنه، دو تا انشاء پیدا میکنه. بچه ها ما مگه دو تا شش نداریم؟ آره آقا. پس یکی از انشاء ها با میره شش راست، یکی میره شش چپ. قشنگ گوش کن، قشنگ گوش کن. داستانی که اینجا داره، میاد آقا، میاد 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 اینجا یه شش راست من میکشم، اینجا هم یه شش چپ. خب گوش کن بچه ها، خون تیره میاد میره به سرخ به شش راست، خون تیره میاد میره به شش چپ. دو تا انشاء پیدا کرد. آقا اوکی، خون تیره رفت به شش. بچه ها قبول داری شش تبادل هوا انجام میده؟ CO2 رو میفرسته بیرون، O2 رو میگیره. CO2 رو میفرسته بیرون، O2 رو میگیره. وقتی O2 رو گرفت به نظرت خونش روشن میشه یا تیره؟ خونش روشن میشه، خونش روشن میشه. اینم بطن چپ، دهلیز راست، دهلیز چپ.
اوکی آقا، خونش روشن شد. وقتی خونش روشن میشه توسط دو تا سیاه رگ، هر شش دو تا سیاه رگ، هر شش دو تا سیاه رگ وارد دهلیز چپ میشه. به خاطر همین میگم سمت چپ قلب خونش روشنه. به خاطر همین میگم سمت چپ قلب خونش روشنه. پس یه دقیقه گوش کن، یه دقیقه گوش کن، یه دقیقه گوش کن. گردش ششی چی شد؟ یه دونه سرخ رگ از بطن راست خارج شد، به دو تا انشاب اومد پیدا کرد. یه انشابش رفت شش راست، یه انشابش اومد شش چپ. خب خون بچه ها سرخ رگ ششی تیره بود. آقا این خون تیره وقتی به شش رسید CO2 از دست داد، O2 گرفت، خونش روشن شد. بعد از طریق دو تا سیاه رگ از شش راست، دو تا سیاه رگ از شش چپ وارد دهلیز چپ شد. به خاطر همین میگیم بچه سمت چپ قلب خونش روشنه، سمت چپ قلب خونش روشنه. خب دمت گرم، گوش کن گوش کن گوش کن. پس چند تا سیاه رگ وارد قلب شد، وارد دهلیز چپ شد؟ چند تا سیاه رگ وارد دهلیز چپ شد؟ 4 تا سیاه رگ وارد دهلیز چپ شد. خونش رنگی بود، خونش شرنگی بود، خونش روشن بود. آقا اینو که همه میگن، اینو که همه میگن. حالا بازی که طراحای آزمون‌ها و طراحای قلمچی و گزینه دو در میارن سر همین گردش ششی چیه؟ گوش کن گوش کن بچه‌ها، چند تا سرخ رگ از بطن راست خارج شد؟ چند تا سرخ رگ از بطن راست خارج شد؟ یه دونه، یه دونه سرخ رگ. حالا پس این جمله درسته؟ سرخ رگ های خارج شده از بطن راست غلطه، سخرگ های خارج شده از بطن راست غلطه. آقا با من باش، چند تا سخرگ انشابش بچه به هر شش وارد شد؟ به هر شش، به هر شش، به هر شش چند تا سخرگ؟ یه دونه دیگه. به هر شش یه دونه انشابش وارد شد. خب پس انشاب های سخرگ وارد هر شش میشه، درسته؟ اینم غلطه. پس دو تا جمله بهت گفتم اینم غلطه. با من باش، با من باش. چند تا سیاه رگ از هر شش خارج میشه؟ چند تا سیاه رگ از هر شش خارج میشه؟ دو تا سیاه رگ، دو تا سیاه رگ. گفتیم آقا سیاه رگ کارش اینه که خون رو وارد قلب کنه، سرخ رگ کارش اینه که خارج کنه. بچه ها از هر شش دو تا سیاه رگ وارد دهلیز ها شدن، از هر شش دو تا سیاه رگ وارد دهلیز چپ شدن. حالا با من باش، حالا با من باش. سیاه رگ خارج شده از شش راست وارد دهلیز چپ میشه، درسته یا غلطه؟ غلطه، چون دو تا سیاه رگ از هر شش خارج شدن، دو تا سیاه رگ از هر شش خارج شدن. آقا اینو فهمیدی؟ این شد داستان این که سمت چپ قلب خونش روشنه. آقا همین؟ نه، حالا بازی منو نگاه کن بچه. اگر این شش راست باشه بچه، به من گوش کن گوش کن گوش کن، به من میگی چند تا سرخ رگ بهش وارد میشه؟ یه دونه سرخ رگ وارد. بچه ها به من بگید چند تا سیاه رگ ازش خارج میشه؟ دو تا سیاه رگ خارج. حالا حالا بچه ها یه چیز خیلی باحال، بچه ها چند تا نایجه اصلی به هر شش وارد میشدن؟ یک عدد نایجه اصلی وارد هر شش میشد، یک عدد. بچه ها هر یه دونه شش چند تا پرده جمع داشت؟ چند تا پرده جمع داشت؟ یک عدد، یک عدد پرده جمع. حالا دولایه، دولایه، یک عدد پرده جمع دولایه. حالا با من باش، حالا با من باش. میخوام شروع کنم از این سوال پرسیدن تو جواب بدی. بچه ها سخرگ های وارد شده به شش راست غلطه. بچه ها من میتونم بگم میزان مقدار سخرگ، مقدار سخرگ خارج شده، مقدار سخرگ وارد شده به شش راست برابر است با مقدار نایجه اصلی وارد شده به شش راست. کاملا درسته، جفتشون یه دونه، جفتشون یه دونه. بچه ها مقدار پرده جمع موجود در شش راست برابر با تعداد سیاه رگ‌های خارج شده از شش راسته، غلطه.
آقا یه دفعه دیگه مرور، اصلا اصل داستان ما مروره، اصل داستان ما مروره. من میخوام گردش خون ششی رو بهت بگم. آقا گردش خون ششی از بطن راست شروع میشد به دهلیز چپ میرسید، گوش کن، از بطن چپ راست خون تیره خارج میشد، وارد چی میشد بچه ها؟ سخرگ ششی. پس از بطن راست وارد سخرگ ششی شد. وقتی از بطن راست وارد سخرگ ششی میشه، یه دونه سخرگ خارج میشه به چند تا انشاب؟ یه دونه سخرگ. چند تا انشاب؟ دو تا انشاب. یکیش میره شش راست، یکیش میاد شش چپ. گوش کن. آقا مقدار ناژه اصلی وارد شده به هر شش چند تاست؟ یه دونه. مقدار سخرگ وارد شده به هر شش چند تاست؟ یه دونه. حالا آقا رسید به شش چپ، بچه از هر شش چند تا سیاه رگ خارج میشه؟ دوتا. در مجموع منم دوتا شش دارم، پس در مجموع از کل شش ها چند تا سیاه رگ خارج میشه؟ چهارتا. این چهارتا سیاه رگ وقتی سه اودو از دستات اودو گرفت، خونش روشن میشه یا تیره؟ خونش روشن. برای همین میگم خون روشن وقتی به دهلیز چپ میرسه روشنه. پس سمت چپ قلب به همین علت روشنه. گوش کن بچه ها، یه چیز خیلی باحال. الان برای ورود به قلب، ورود سیاه رگ به قلب، من دریچه داشتم؟ نه. ولی قبول داری واسه خروج از قلب دریچه داشتیم؟ باریکلا. پس اگر بهت سوال داد برای رد و هر رد و بدل شدن خون در قلب با توسط دریچه صورت میگیره، درسته یا غلطه؟ غلطه. آقا بطن راست اوکی، ولی دهلیز چپ رد و بدل. بچه حواستون به این داستان باشه، اینو خیلی باش بازی میکنن. آواری کلا. خب بچه ها، هر یه دونه شش چند تا پرده جمع داره؟ یه دونه پرده جمع. پرده های جمع به شش راست، باریکلا. مقدار پرده جمع به شش راست با مقدار ناژه وارد شده بهش برابره. غلط. ای بد. خب آقا گوش کن. یه مرور از اول تا اینجایی که دست دادم بریم، بعد بریم سراغ. پس یه جوری داد میزنه، من گوشامو گرفتم صداش نشنم. یه جوری داد و بیداد میکنه. آروم باش تو خونه اینجوری نه. ببین من ولومم خدای بال داد نمیزنم اصلا. ولومم تو خونه هم همینه. در میارم روز. نه نه. خیلی داد میزنم. قبول داری؟ نه خدایی داد میزنم. نه خدایی. نه صدام مدلش اینطوری خودی. بیا اینو بذار با این صحبت کن. حالا خدا صحبت. نه اینا چه چیز میکنن؟ گرفتم برای معلمای مثل تو لطفی و تو. والله من خدا برای لطفی تو گرفتم اینجا. اگه چیز شد بذار. میگه بابا میگه صداشو کم کن. بابا میگه بزن کانال دو. خب آقا گوش کن. یه دور از اول تا اینجایی که درس دادیم، آقا ما تو مرور یاد میگیریم. ببین الان درس رو فهمیدی، تو مرور یاد میگیری. پس از اول بریم. آقا بریم دوتا حفره بالایی. همه جواب میدن ها تو مرور، همه جواب میدن ها. دوتا حفره بالایی دهلیز، دوتا حفره پایینی. بعد سمت راست قف خون تیره، سمت چپ روشن. آواری کلا بچه ها، من میتونم اون سمت راست تیره، سمت چپ روشن دیگه. بله. خب نگهبان بین دهلیز راست و بطن راست سه لختی. نگهبان بین دهلیز چپ و بطن چپ دو لختی. نگهبانی که فقط مخصوص بطن راسته سینیه ششی. نگهبانی که فقط مخصوص بطن چپه. خب جمله رو بگو ببینم. خون عبوری از دو لختی روشنه، درسته یا غلط؟
درسته. خون عبوری از دهلیز گوشون. بچه ها حالا بریم سراغ گیر دادن به شش. خب یه دفعه دیگه بریم، آقا سمت راست قلب همه خون تیره. سمت چپ خون روشن. آواری کلا بچه ها، نگهبان بین دهلیز راست و بطن راست، سه لختی. آواری کلا دهلیز چپ بطن چپ، دو لختی. بچه ها چند تا سخرگ از بطن راست خارج می شد؟ از بطن راست یه دونه سخرگ. پس اگر بگه سخرگ های خارج شده از بطن راست، غلطه. آماری کلا بچه ها چند تا انشاب پیدا می کرد؟ چند تا انشاب دوتا. به هر انشابش وارد چند تا شش می شد؟ یه دونه. آماری کلا آقا چند تا نایجه اصلی وارد هر شش می شد؟ یه دونه. مقدار نایجه اصلی وارد شده به هر شش برابر با تعداد سخرگ وارد شده به اونه. درسته، تموم شد رفت. بچه از هر شش چند تا سیاه رگ خارج می شد؟ دوتا. خونش رو به من میگی چه رنگی بود؟ خونش روشن یا تیره؟ روشن. برای همین سمت چپ میشد روشن. گوش کن بچه ها، سخرگ های خارج شده از بطن راست، غلط. تموم شد رفت. پس بچه ها هر شش چند تا پرده جمع داشت؟ یه دونه پرده جمع. پس مقدار پرده جمع برابر با مقدار سخرگ وارد شدهش؟ بریز. آواری کلا به سرعتو داری؟ دمت کرد. سرعتو داری؟ خب آقا با هم بریم. قشنگ گوش کن ببین بهت چی میخوام بگم. گوش کن. میخوام گیر بدم به دهلیز راست و چیزهایی که از بطن چپ خارج میشه. آقا داستانی که ما داریم یه گردش عمومی داریم. این گردش عمومی همونیه که بچه خونو به همه قسمت‌های بدن میفرسته، خونو کثیف میکنه، میفرسته تو قلب. گوش کن بچه ها، کلمه تغذیه اگر اومد تو تستا چیو بگیرم؟ اینه. باریکلا کلمه تغذیه اومد چیو بگیرم؟ روشن. دمت کرد. آقا من میخوام گردش عمومی رو توضیح بهت بدم. گردش عمومی چیه؟ خب گردش عمومی بچه ها، از بطن چپ یه دریچه سینی آورتی دارم. وقتی یه سخرگ به نام آورت خارج میشه، سه تا انشاب پیدا میکنه. این سه تا انشابی که پیدا میکنه، حالا داستانه خودشو داره، جلوتر بهت میگم. آقا سه تا انشاب پیدا میکنه، میره قسمت‌های مختلف بدن. یه سوال ازت بپرسم، الان از بطن چپ وقتی خارج شد، خونش چه رنگیه بچه ها؟ خونش روشنه دیگه. یعنی خون موجود در سخرگ آورتی چه رنگیه؟ روشن. خب آقا گوش کن من اندامیم تو بدن، مثلا آقا یه اندام تو بدنم. من بچه ها به کلمه اندام تو تستا میگن شبکه موی رگی. گوش کن، شبکه های موی رگی جمع شدن تو من، یه اندامو به وجود آوردن. خب من اندام باید وایسم تا سخرگ بهم برسه، بعد یه سیاه رگی خارج بشه از من که وارد دهلیز راست شه. قشنگ گوش کن آقا، من وایسادم اینجا، من شبکه موی رگی. سخرگ آورتی وارد شبکه موی رگی شد. بچه ها توی شبکه موی رگی که اندام هاست، اودو رو از دست میدم، سه اودو میگیرم. یعنی خونش شرنگیه، یعنی خونش تیره میشه. بچه ها وقتی سخرگ آورتی وارد شبکه موی رگی شد، خونش اودودار بود دیگه، من اودو رو از دست دادم، سه اودو گرفتم. خون شبکه موی رگی چجوری شد؟ تیره شد. حالا از طریق سه تا بچه ها، سیاه رگ زبرین زیرین و کرونری وارد دهلیز راست میشه. بچه ها گردش عمومی رو یاد گرفتید؟
تموم شد رفت، تموم شد رفت. پس اینم شد گردش عمومی داستان ما، گردش عمومی داستان ما. حالا یه دفعه دیگه با هم مرور کنیم، یه دفعه دیگه با هم مرور کنیم. چند تا سخرگ از متن چپ خارج میشه؟ یه دونه. اسمش چیه؟ آرتی. خونش چه رنگیه؟ روشن. خونش روشنه. بچه‌ها چند تا انشاء پیدا میکنه؟ سه تا انشاء پیدا میکنه. وقتی سه تا انشاء پیدا کرد داستانش چی میشه؟ داستانش چی میشه؟ میره به شبکه‌های مویرگی. بچه‌ها برسید به شبکه مویرگی، O2 میده چی میگیره؟ CO2. خونش تیره میشه یا روشن؟ خونش تیره میشه و از طریق سه تا سیاه رگ وارد دهلیز راست میشه. بچه‌ها دهلیز راست بشه، برای همین من چی میگم؟ میگم سمت راست قلب خونش تیره است. دیگه حفظ نمیکنی چرا چپ تیره روشنه، چرا راست تیره است. سر همین میگم سمت راست قلب خونش تیره است. خب اینو که همه میگن، حالا میخوایم شروع کنیم بازیایی که این قسمت ها دارن. گوش کن بچه ها، یه سوال میپرسم، شروع کنید بگید. گوش کن، من میگم از یک اندام سیاه رگ هایی خارج میشن و وارد دهلیز راست میشن، خب که اندازه این سیاه رگ ها یکسانه. بچه ها سیاه رگ زبرین، زیرین کورونری، یه سوال از من بپرس، رگ کورونری الان اندازش با زبرین و زیرین برابره؟ نه، کورونری کوچیک‌تره. بچه ها چند تا سیاه رگ کورونری دارن؟ یه دونه سیاه رگ کورونری. حالا یه جور دیگه بازی رو میخوام ببرم، یه جور دیگه. پس قشنگ گوش کن بگه سیاه رگ های کورونری وارد شده به دهلیز راست، باریکلا، بگه اندازه سیاه رگ های وارد شده به دهلیز راست یکسانه. غلطه، با کورونری رد میشه. آقا یه سوال دیگه. پس این شد گیر دادن های گردش عمومی. آقا همه یاد گرفتید داستانو؟ خب بچه ها میخوام مرور انجام بدم که کلن این مپس رو جمع کنیم بریم سراغ واژه‌یابیاش. یه سوال قشنگ گوش کن، خون تیره خارج شده از بطن چپ، تو بگو درسته یا غلطه. خون تیره خارج شده از بطن چپ، غلطه. خون تیره وارد شده به دهلیز راست، درسته. به دهلیز راست خون تیره وارد میشه دیگه. از هر شش دو تا سیاه رگ خارج میشه، کاملا درسته. کامل از هر شش دو تا سیاه رگ. بچه ها به هر شش چند تا نایجه اصلی وارد میشد؟ یه دونه. تموم شد رفت. حالا گوش کن بچه ها، هر دریچه سینی داره خون روشنه. غلطه، دریچه سینی آورتی روشن، ولی سینی ششی تیره. آقا گوش کن، از هر بط چند تا سخرک خارج میشه؟ یه دونه. از بط ها چند تا سخرک خارج میشه؟ دوتا. ببین ناخون، این همینو گاج قلمچی سال پیش سوال دادا. از بط ها دوتا سخرک، از هر بط یه دونه سخرک. آقا بگو ببینم دریچه در هنگام ورود خون به قلب داشتم؟ نه، دریچه ای نداشتیم در هنگام سیارک، هر که از طریق دریچه وارد نمیشد. ولی بچه قبول داری ابتدای سخرک ها دریچه بود؟ تموم شد رفت. آقا اینو قشنگ یاد گرفتی؟ خب دریچه های قلبی رو توضیح دادم، استراحت و انقباض رو توضیح دادم. گوش کن، رگ های ورودی به قلب زیرین، زبرین، کورونری، تیره است، چهار تا سیارگ ششی روشنه. گوش کن، هر رگ ورودی به قلب خونش روشنه؟ نه. هر رگ ورودی به قلب خونش تیره است؟ نه. حالا سخرگ های خروجی از قلب، سخرگ آورتی، سخرگ ششی، هر رگ خارج شده از قلب خونش روشنه؟ نه، سخرگ آورتی روشنه، سخرگ ششی تیر است. مسیرها رو با هم توضیح دادیم که کامل کار کردیم. گوش کن میرسیم به یه جای خیلی مهم. بچه ها لفظ شبکه مویرگی یعنی چی؟ لفظ شبکه مویرگی اندام. آقا من شبکه مویرگی ام، میخوام یه حالت عادی و واسط برم، ببین دست چپ من که وارد شبکه مویرگی میشه چیه؟ سخرگه. دست راست من که خارج میشه از شبکه مویرگی چیه؟ سیاهرگ. پس آقا من شبکه مویرگی ام، دست چپم که وارد شبکه مویرگی میشه سخرگ،
دست راستم که خارج میشه سیارک. این یه حالت کلیه، قبول دارید این یه حالت کلیه؟ یعنی یه طرف سفره یه طرف سیارک توی اندام ها، اوکی. ولی توی زیست شناسی دو تا استثنا داریم، دو تا استثنا داریم. حالا بریم اولین استثنا. بچه ها من شبکه مویرگی اندام کبدم، شبکه مویرگی اندام کبدم، دست چپ من چیه؟ سیاه رگ. دست راست من چیه؟ سیاه رگ. دو طرفش سیاه رگ میشه. این دفعه دو طرفش سیاه رگ میشه. پس آقا اگر به سوال داد هر اندام دو انتهای هر شبکه مویرگی رگهای یکسانی وجود داره، درسته؟ نه. دمت کرد، دمت کرد. حالا یه مثال دیگه بچه ها، من شبکه مویرگی درون کلافگ یا گلومرول هم، خب دو انتهای من سخرگه، تموم شد رفت. یه جا دیگه هم همچین سخرگ رو میبینی، شبکه چی تو ماهی، باری کلا مویرک های آبشوشی ماهی، دو انتهای سخرگه. پس یه دفعه مرور بگیم. آقا من حالت کلی دست چپ من سخرگ، دست راست من سیاه رگ. پس دو تا رگ راست و چپ من یکسانه یا یکسان نیست؟ یکسان نیست. حالت کلی، اندام های کلی. حالا میخوام برم سراغ استثناء. من اگه کبد بشم دو طرفم چیه؟ سیاه رگ. من میتونم بگم اگر کبد باشم دو انتهای من رگهاشون یکسانه؟ تموم شد رفت، دو انتهاش رگهاش یکسانه دیگه اگه کبد باشم. بچه ها من کلافک کلیه میشم، دو انتهام چیه؟ سخرگ. میتونم بگم اگه کلافک کلیه باشم دو انتهام یکسانه؟ تموم شد رفت. بچه ها من شبکه مویرگی آبشوشی ماهی میشم، دو انتهام چیه؟ سخرگ. تموم شد رفت. حواست یکی به این باشه. این حالت استثناهای اول، این حالت استثناهای اول. حالت دوم استثناها. بچه ها سخرگ بنده خدا همیشه خونش روشنه. ولی سه تا جا تو کتاب درسی داریم این سخرگه بچه میاد بازی در میاره، خونش تیر است. آقا با هم بریم. پس همه سخرگ ها خونشون روشنه به جز سه جا. یکی سخرگ ششی تو انسان خون روشن بود یا تیره؟ تیره بود. بچه ها سخرگ شکمی ماهی چی؟ اونم تیره بود. بچه ها سخرگ پندناف چی؟ اونم تیره بود. پس همه جا سخرگ ها روشنن به جز چند جا؟ سه جا. اولیش سخرگ ششی انسان، دومی سخرگ شکمی ماهی، سومی سخرگ بندناف. حالا میخوام گیر بدم به سیاهرگ. سیاهرگ ها اسمش روشه دیگه، همه جا تیره و سیاه هم به جز دو جا. سیاهرگ بندناف، سیاهرگ ششی انسان بچه خونه شرنگی بود. تموم شد رفت. واریکلا. پس من الان حالت اول، حالت دوم. پس بچه ها گوش کن. اگر یه روزی بهت سوال داد سخرگ شکمی ماهی همانند سخرگ ششی انسان خونش یکسانه، کاملا درسته. اگر یه روزی به سوال داد که مویرک های کلافک همانند مویرک های آبشوشی ماهی دو انتهاش سخرگیه، درسته. تموم شد رفت. چی؟ بیا بالا. خودش رحمی کی باید بیا بالا؟ بیا بالا. به نظر کی باید بیا بالا؟ اوه خیلی آزاقی. سلام سلطان. سلام. چی کلاسی؟ مخلص. غلط میکنی که عشق میکنی. فقط من میتونم عشق. چیو مخلصی؟ اینج بیا بالا. در بیار. نه. لطفی جانم نفس. ببین از علی یه چیزی پیدا کردم تو جیبم، به قرآن در بیارم از ایران باید فرار کنه. به خدا تهدیدش کردم، الان حاضر قرارداد 100 سال با هم ببند. قرار
الان حاضر 99 ساله با من ازدواج کنه من طلاق نگیرم. جونم علی نه، علی نه، خانم نه. افتادی درست صحبت بذار من درستش کنم. چی؟ میگه مهریتو ببخش. آه بخش چیز امیر بخشیده مگه؟ مگه تو بخشیدی؟ لطفی میدیم مهریتشو چی گذاشته؟ فک پایینشو لامینت کنم اگه دلا گرفته چی قایزه؟ آقا خسته نباشی واقعا دمتون گرم. مخلص هم داداش فردات شم تو امشب نیستی؟ بابا بذار بپرسم امشب هستی یا نیستی؟ خب ردیف قدم بس قدم بس. خب گوش کنید بچه ها، گوش کنید، گوش کنید. آقا داستان خب آقا داستانی که ما داشتیم، پس من دو تا حالت کلی واسه رفتم، فقط یه دفعه دیگه بریم من خیالم راحت بشه تو یاد گرفتی یا نه. آقا من شبکه مویرگی هم حالت کلی. آقا ما توی مرورها یاد میگیریم بچه ها، درس اصلی رو میدیم 10 دقیقه تو مرور یاد میگیری. اصل به خاطر همین میگم این کلاس آنلاینه، این 15 ثانیه 20 ثانیه اختلافه اصلا کلاس آنلاین نیست، آفلاینشو ببین اونا رو. اصلش همینه که من اصلا سوال بپرسم تو جواب بدی. گوش کن گوش کن گوش کن. پس بریم با هم آقا تو مرورا همه جواب میدن ها، تو مرورا همه جواب میدن ها. خب آقا من حالت کلی شبکه مویدگی، دست چپ من حالت کلی، حالت کلی سرخرگ، دست راست من، دست راست من سیاه رگ. آقا این شد حالت کلی. من اگر بشم کبد، دست چپ من سیاه رگ، دست راست من سیاه رگ. اگر بشم کلافک، اگر بشم کلافک، دست چپ من سرخ رگ، دست راست من سرخ رگ. آواری کلا. اگر بشم شبکه مویرگی آبشوشی ماهی، دست چپ من سرخ رگ، دست راست سیاه رگ. آقا بگو ببینم بچه ها چند جا استثنا داشتیم تو سرخ رگا خونشون؟ سه جا. بگو ببینم حالا این سه جا چی بود؟ سخرگ بند ناف شکمی ماهی، سخرگ ششی. چند جا استثنا داشتیم توی سیاه رگ ها؟ دو جا، سیاهرگ بند ناف با سیاهرگ ششی انسان. آقا سومین حالت کلی گوش کن، سومین حالت کلی خونه یه سری اندام ها. گوش کن گوش کن گوش کن گوش کن. اگر من قلب باشم، خب خونه یه سری اندام ها مستقیم میاد وارد قلب میشه، اینو قبول دارم. خب ولی یه سری اندام ها بچه ها سر لج و لج بازی خونشون رو مستقیم وارد قلب نمی کنن. مثلا گوش کن، الان روده قبول داری خونش رو وارد کبد میکنه بعد وارد قلب میشه؟ خب همینجا سوال گزینه دو سال پیش، خونه هر اندامی مستقیما وارد قلب میشه؟ غلطه. خب آقا گوش کن گوش کن گوش کن، یک روده خب دو نوع رگ ازش خارج میشه، یا رگ خونی یا رگ لنفی، یا رگ خونی یا رگ لنفی. گوش کن گوش کن، وقتی میگم رگ خونی خارج میشه یعنی وارد چی میشه؟ یعنی وارد چی میشه؟ وارد کبد میشه. وقتی میگم رگ لنفی خارج میشه چی؟ بزرگ سیاه رگ ها، بزرگ سیاه رگ ها. پس میتونم بگم هر رگ خارج شده از روده وارد بزرگ سیاه رگ ها میشه. خیر، هر رگ خارج شده از روده وارد بچه کبد میشه. تموم شد باریکلا. آقا این شد داستان هایی که اینجا باید بلد باشید، داستان ها. حالا میخوام شروع کنم رو جدول ها و بازی ها. گوش کن گوش کن گوش کن گوش کن. اصلا اصل داستان چی بود؟ آقا اگر من روده باشم یه رگ خارج میشه، رگ لنفی، اون چیزایی که لنف توشه، وارد بزرگ سیاه رگ‌های زبرین و این داستانا میشه. یه دونم بچا رگ خونیه که وارد کبد میشه. پس من نمیتونم بگم همه رگ‌های خارج شده از روده وارد بزرگ سیاه رگ‌ها میشه.
همه رگ‌های خارج شده از روده وارد کبد میشه. اینو داشته باشید، اینو داشته باشید. خب آقا داستانی که من دارم دهلیز بست. بچه‌ها الان دهلیز راست با چند تا دریچه یا نگهبان در اتصاله؟ همه جواب بدن. با یه دونه دیگه. دهلیز راست بالایه بود، فقط واسه لختی. بچه ها تعداد رگ های مرتبط، دو تا بزرگ سیاه رگ، یه دونه سیاه رگ اکلیلی. خب نقش در گردش خون، محل اتمام گردش خون عمومی. گوشون پس همین خط یکم سوال با هم بریم. از همین خط سیاه رگ های اکلیلی وارد شده به دهلیز راست. غلطه آقا. به جای اکلیلی به نظر چی میتونه بگه؟ کورونری اکلیلی. اینو بازی میکنه. تاجی استقلالی هستن. بچه ها رگ تاجی چند تاست؟ یه دونه. سیاه رگ تاجی چند تاست؟ یه دونه. تمام شد رفت. آقا دهلیز چپ خونش روشن با چند تا دریچه اتصال داره؟ بچه ها یه دونه. حالا من یه سوال از تو بپرسم، بگم دریچه های متصل به دهلیز چپ. غلطه. دریچه های متصل به دهلیز راست. غلطه. بچه ها چند تا سیاه رگ بهش وارد می شد؟ 4 تا. محل اتمام گردش خونیه ششی. بطن راست خونش تیره بود. حالا بطن راست چند تا دریچه یا نگهبان بهش؟ باریکلا. هم سلختی هم سینی شوشی. بچه ها یه دونه سخرگ در ارتباط با یه سخرگ بود و محل آغاز گردش خونه شوشی. بطن چپ هم با دو تا دریچه در ارتباط بود و یک سخرگ آرتی باش در ارتباط. گوش کن. بچه ها سخرگ ها اگر شکل کتاب رو نگاه کنید از سطح شکمی به قلب متصلن، سیاه رگ ها از سمت پشتی به قلب متصلن. خب آقا داستانی که داره سخرک ها با بطن ها در ارتباطن، سیاه رگ ها با دهلیز ها. اینو با هم کار کردیم. بچه ها یه سوال، قبول داری سخرک ها هم تو گردش عمومی بودن هم تو ششی دیگه؟ ایول. بچه ها سیاه رگ ها هم تو گردش عمومی بودن هم تو ششی دیگه؟ خب به نظرت حالا میخوام تو جواب بدی، اینو چجوری به سوال میده؟ سخرگ فقط در گردش عمومی نقش داره. غلط. سیاه رگ فقط در گردش ششی نقش داره. غلط. بچه اون رگ هایی که از سمت پشتی به قلب متصل میشن کدومان؟ سیاه رگ. حالا من میتونم بگم همشون خونه روشن دارن؟ نه. بچه رگ هایی که از سطح شکمی به قلب متصل میشن کیان؟ سخرگ. من میتونم بگم همشون خونه تیره دارن تو قلب؟ نه. باریکلا. خب حالا داشته باش. بچه رگ هایی که از سمت پشتی به قلب متصل میشن با دریچه وارد قلب میشن؟ نه. با دریچه. سیارگ با دریچه وارد قلب میشد؟ نه. سخرگ چی؟ سخرک با دریچه وارد قلب میشد یا خارج از قلب میشد؟ خارج از قلب. تمام شد. بچه ها چند تا لفظه تو تستا زیاد میبینید. بالاترین منفذ سیارگی سیارگ زبرین، بالاترین منفذ سخرگی سخرگ ششی، بزرگترین منفذ سیارگی سیارگ زبرین و ششی و کوچکترینش هم که سخرگ ششی. بریم سراغ متن کتاب. خب این شکل رو بیار. خب آقا گوش کن. بچه ها الان اولا اینکه این شکل رو باید کامل بلد باشید. فقط یه سوال ازت بپرسم، الان آورت خودش یه دونه است ولی چند تا انشاب داره؟ 3 تا انشاب. بچه ها آورت به سمت پایین رفت ولی انشاباتش به سمت بالا رفت یا پایین؟ بخوام چطا؟ خب وایسی. خب گوش کن. خب بس من میتونم بگم جهت حرکت آورت و انشعاباتش یکسانه.
اینجا از این غلط، اینجا از این غلط. خب بچه‌ها یه چیز خیلی باحال، گوش کن گوش کن. الان نوک قلب به سمت چپ یا راست؟ نوک قلب به سمت چپ. حالا من سوال میپرسم تو جواب بده. نوک قلب از سمتی از قلب قرار دارد که بچه ها مثلا ریاضیات و استدلال در مغز صورت میگیرد. ریاضیات و استدلال در مغز کدوم سمته؟ کدوم سمته؟ ریاضیات و استدلال. باریکلا تمام شد. نوک قلب در سمتی از قلب حضور دارد، در سمت به سمتی از قلب حضور دارد که بچه ها سیارگ باب اونجا قرار داره، درسته؟ سیارگ باب سمت راست بود، سیارگ باب سمت راست بود. خب بچه ها الان اگر این شکل رو نگاه کنیم، زخامت کدوم حفره بیشتره؟ زخامت کدوم حفره؟ بطن چپ. اگر نگاه کنی زخامتش خیلی بیشتره، میبینی؟ خب بچه ها زخامتش خیلی بیشتره. وقتی درباره زخامت دارم صحبت میکنم، زخامت چیش بیشتره بچه ها؟ زخامت ماهیچه هاش. خب داستانی که اینجا داره، پس من میتونم بگم بطن چپ بیشترین مقدار انقباض رو داره، بیشترین مقدار انقباض رو داره. بله بچه ها، حالت انقباض بیشترینه. حالا توی 12 میخونید بچه ها، ماهیچه احیا و اکسایش پیروات داره. اینو این لفظش یاد بگیر، ماهیچه احیا و اکسایش پیروات داره. پس کدوم قسمت این قلب احیا و اکسایش پیرواتش از همه بیشتره؟ بطن چپ. آقا این اینجاها رو به سوال میده، حواست قشنگ باشا، قشنگ باشا. خب بیاین پایین بچه ها، این شبکه مویرگی رو میبینید در گردش عمومی، شبکه مویرگی در گردش ششی. پس اینم همچین جایی به سوال میده، تعداد شبکه مویرگی در گردش عمومی بسیار بیشتر از گردش ششی. بیاین پایین، میخوام برم سراغ واژه یابی. واژه یابی چیزیه که قشنگ گوش کن، چیزیه که معلم ها حوصله ندارن شروع کنن به درس بدن. من خودم همه کتاب تستا، همه آزمونا رو بررسی میکنم، واژه یابی واسه می نویسم از همون چیزی که کار کردی، از همون چیزی که کار کردی. آقا تو وقت نمی کنی همه کتاب ها رو بزنی، ولی من که وقت میکنم همه کتاب ها رو واسه تو دست بندی کنم. اینو قبول دارید؟ تو که وقت نمی کنی همه کتاب ها رو بزنی، ولی من همه کتاب ها رو واسه دست بندی میکنم. گوش کن، حفره بالایی که کوچیک و نازکتر دلیست، پایینی که بزرگ و زخیمتره بد. حفره ای از قلب که بیشترین زخامت میوکارد، بطن چپ. کمترین زخامت میوکارد، دهلیز راست. پس دهلیز راست انقباضش کمتره یا بیشتر؟ انقباضش کمتر. آوالی کلا. حفره ای از قلب که خون رو از گردش عمومی دریافت میکنه به صورت مستقیم، دهلیز راست. بچه‌ها حالا اصلش رو باید خودتون بخونید. حفره ای از قلب که داره خون روشن به بطن چپ، دهلیز راست. گوش کن، هر حفره از قلب که بچه ها خونش روشنه، رگ ورودی بهش داریم ما. خب گوش کن، هر حفره ای از قلب که خونش روشنه، بطن چپ، دهلیز چپ. با همین یکم بازی کنیم، با همین یکم بازی کنیم. هر حفره قلب که داره خون روشن است، دو تا دریچه بهش متصله. غلطه، به دهلیز یه دریچه متصله، ولی به بعد دو تا دریچه متصله. هر حفره قلب که دارای خون روشن است، رگ ورودی به خود دارد. نه دیگه آقا، الان بطن چپ رگ ورودی به خودش داره؟ نه، تموم شد رفت. حالا این بازی رو با بطن راست میکنه. بچه ها خون روشن دیدی؟ تغذیه دیدی؟ خون روشن. دمت کرد. میگه حفره ای از قلب که رشته های دریچه قلبی به سطح درونیش متصله، بطن راست، بطن چپ. حالا همینجا یه سوال بپرسم، هر حفره ای از قلب که رشته های دریچه قلبی به سطح درونی ها متصله، بچه ها خون روشن داره؟ غلطه. هر حفره ای از قلب که رشته های دریچه قلبی به سطح درونی ها متصله، با دو تا دریچه در ارتباطه؟ بله، جفتشون با دو تا دریچه در ارتباطن. گوش کن، اینا رو هم با هم کار میکنه. این خیلی باحاله. حفره ای از قلب که با دریچه سلختی و سینی ششی در ارتباطه، بطن راست. حفره ای از قلب که فاقد رگ مستقیم ورودی به خودش، بطن چپ و بطن راست. حفره ای از قلب که فاقد رگ مستقیم خروجی از خود، دهلیز چپ، دهلیز راست. آقا گوش کن، من باز هم میگم، تو وقت نمی کنی همه کتاب تستا رو بزنی،
تو در سال کنکورت وقت نمی‌کنی همه کتاب تستا رو بزنی، ولی من واسط همه کتاب تستا رو زدم، اینا رو واجبیابی کردم از هر تیتر. خب همین باعث میشه بچه‌ها سرعتتون تو تست زدن وحشتناک میره بالا، وحشتناک میره بالا. امکان نداره تستی ببینید که ما باید کار نکرد. یعنی هر کتابی رو دوست داری برو بزن، هر کتابی رو دوست داری باز کن بزن. گوش کن. خب اینو ببین، بعد تستا رو ببین، تستا رو ببین. تستای من بچه‌ها چند گزینه‌ایه؟ تست یک الان چند گزینه‌ایه؟ از یه تست نگاه کن چند تا گزینه آوردیم. قلمچی 99 گزینه اولش، قلمچی 99، گاج 1600، گزینه 2 99، هلیسنج 99، تالیفی، المپیاد 97 تالیفی، قلمچی 1400، مهرما تالیفی تالیفی. خب این داستانیه که بچه‌ها 12 تا گزینه است. هر چی سوال به درد بخور درباره این شکل بوده رو من دسته‌بندی کردم واسه آوردم. این یه مورد بچه ها هستم میشه. مهدی اسم واقعی چیه؟ مهدی اسم واقعی اسمت با فامیله. یه موردی، یکی خانم نجفی بود، یکی خانم برزگر بود، یکی هم مهدی بود. خیلی داشتن توی کلاس جواب میدادم. من اجازه هست این سه تا رو رایگان بنویسم کلاس؟ آره بنویسم. این سه تا رو مشکل ندارم. نه پس اون سه نفر فاطمه برزگر بود، یکی نجفی بود، یکی هم مهدی. مهدی دیگه جواب نداد خودش. من دیگه الان نمیدونم کدوم مهدی بود. اسمش چیه بود؟ مهدیش. یه مورد، من این ستا رو کلاس اجازه سید محمد مهدی حسینی، این ستا اسمو یادتش کن. سید محمد مهدی حسینی، فاطمه برزگر، یکی هم خانم نجفی. سید محمد مهدی حسینی، یکی هم امید تاجی چشم. سید محمد مهدی حسینی بود، نجفی برزگر حسینی، نجفی برزگر حسینی. یه موردی تو کلاس مشارکت داشته باشی، ما هواتون رو داریم، نگران نباشی. ولی من از همون موقع داشتم رصد میکردم این دو سه نفر. یعنی دقیقا از اول کلاس آقای قضاتی نشسته. آره. خدایی نشسته. از اول دارم رصد میکنم اینا جواب دارم میدن. هر کسی هم باشه، ما اصلا بحث پول نیست، ولی دانش آموزی که تلاش کنه ما هم قطعا پا به پاش هستیم. امید تاجی چشم. دانیال بزرگوس اینه، یه پیغام رو چند بار میفرستم بگردم من هم سوال رو پاسخ دادم، هیچ مشکل نداره. یه کاری کن آخرش آقا، یه کاری کنم علی، این یه تیکه رو بذار بزنن از بزن رکورد کنه از شتو علی، اسمشونو بگیر. آقا همه اسم و فامیلیشون رو بفرستن. همه علی بگو اسم و فامیلیشون بگیر. بچه همه اسم و فامیلی رو بفرستید. اسم و فامیلی رو همه بفرستن، اسم و فامیلی همه. خب ایول علی، اگر اجازه بدی خب توی یه گروه جدید قرار شروع کنی. اگر اجازه بدی من همه اینایی که الان تو کلاس بودن رو با یه تخفیف خیلی حتما چون خیلی خوب بودن با یه تخفیف خیلی خیلی حتما. نه مشکل نداره. علی اون چت رو هم بزن سیو کنه، اسمش رو بشه چت رو بذار سیو کنه. و همین اونایی که بودن این دو سه نفر همینه. خب بقیه یه موردی، اونایی که اگر از قبل ثبت نام کرده باشن علی، یا جمع بندید یا کلاس دیگه امروز حضور داشتن. آره. یه تخفیف خیلی خوب بهشون میدم، مشکل نداره. نه اونایی هم که الان تو کلاس بودن یه تخفیف میدم که حتما. اوکی تدی. مشکل نداره. نه دمتون گرم. خب گوش کن بریم تست رو بزنیم. بچه ها جدی دارم این آقای قضاتی از اول کلاس نشسته بود داشت تمام چت ها رو میدید. خدایی ها، نه اینکه مثلا بره، دقیقا از اول کلاس نشسته بود داشت تمام چت ها رو میدید. حالا ناکن این که اومده همچین کاریو کردن واقعا
یه حسابیه واقعا. دمتون گرم، دمشون هم گرم واقعا این کارو کردن واسه تون. این خیلی حسابیه، دمت گرم. خب بریم آقا، بریم. خب علی جزبه رو بریم. آقا بچه دانش آقا، شما چشمک زدیم، من چشمک زدم که من دارم میرم بیرون. نه میخواست بره بیرون، گفتش که من میخوام برم. دیگه گفت برگشت. قربونه فدات. خب آقا بیاین بچه ها، تستا رو گزینه اول بزن. گزینه اول برو ببینم یک چیو میگه. بدو سیاه رگه یک سیاه رگ شوشی. دو چیو میگه آوت. سه چیو میگه سخرگ شوشی. و چهار چیو میگه چهار بزرگ سیاه رگ زیرین یا زبرین. آباری کلا. خب با هم بریم. میگه رگ شماره 4 خون رو وارد قلب میکنه. رگ شماره 4 خون رو وارد قلب میکنه و این خون شامل گازی است که در تماس با برون تیمور بلور رنگ محلول رو زرد رنگ میکنه. بگو ببینم بچه شماره 4 چیه؟ شماره 4 زیرینه. خونش تیره است یا روشن؟ خونش تیره است. وقتی یعنی CO2 زیاده یا کمه؟ یعنی CO2 زیاد. CO2 بخوره به این چه رنگی میشه؟ زرد. پس این شد درست. علی این پرید. این شد درست. قلمچی 99 رو هوا. میگه یک برخلاف سه، یک چیه بچه ها؟ سیاه رگ شوشی. برخلاف سرخ رگ شوشی داره خون روشنه، اوکی؟ و خون را به سمت شوش ها میبره. غلطه دیگه بچه ها، خون رو به سمت قلب میبرد، از شوش ها به سمت شوش ها میبرد، به سمت قلب. ایول. در دستگاه گردش خون انسان زیر قوس آئورت محل دوشاخه شدن سرخرگ شوشی می باشد. کاملا درسته. زیر قوس گاج 1400. ایول. بعدیو می زنی؟ خون تیره پس از تبادل گازها در شوش توسط سیاهرگی از هر شوش به دهلیز چپ برمی گرده. بچه ها یه دونه سیاهرگ یا دوتا از هر شوش خارج می شد؟ دو تا سیاه رگ. گفته سیاه رگی از هر شوش، غلطه. گزینه 299. نوک قلب در سمتی از بدن قرار دارد که بخش نیم کره مخ توانایی در استدلال ریاضیات داره. درسته یا غلط؟ هر دو در سمت چپ. دمت گرم. خب من یه سوال ازت بپرسم. بچه‌ها دریچه پیلور در سمتی از بدن قرار دارد که دریچه بنداره پیلور در سمتی از بدن قرار دارد که دریچه سلختی قلبم تو اون سمت قرار داره. خیلی خرید. بچه ها سلختی تو کجاست اصلا؟ تو قلب دیگه. قلب سمت چپ بدنه یا راست؟ قلب چپ بدنه. سلختی چپ راست قلب، نمیتونه بگه راست بدن که. نمیتونه بگه راست بدن که. این لفظا دیدی؟ این خیلی باحال بودا. پس گوش کن. الان قلب من کجاست؟ سمت چپ. هر چی درباره قلب بگه سمت چپه بچه‌ها. باریکلا. خب بعدیو چقدر دوست دارم. هر رگ متصل به حفره قلب از سمت پشت بدن قطعاً قطر بیشتری نسبت به رگ‌های متصل به بخش شکمی داره. بچه‌ها از سمت پشت بدن کی بود؟ میگید سیاه رگ بود یا سخرگ؟ سیاه رگ هایی که وارد دهلیز راست میشدن همشون قطعشون یکسان بود؟ نه. پس قطعاً گفته قطر بیشتری نسبت رگ های متصل به بخش شکمی داره، غلط. حفره ای از قلب که فاقد رگ مستقیم خروجی از خوده کیه؟ رگ مستقیم خروجی از خود. دهلیزه یا بطن؟ دهلیز. بچه دهلیز فقط در گردش عمومی نقش داره؟ نه دیگه آقا، دهلیز هم گردش عمومی بود هم گردش شوشی. حفره آقا این چقدر قشنگه. المپیاد 99. حفره از قلب که بیشترین میزان احیای پیروماتو داره، یعنی بیشترین ماهیچه رو داره. بطن چپ.
خب سخرک های مرتبط با آن خون روشن دارن. بچه ها بطن چپ یه سخرک داره یا سخرک های مرتبط با آن؟ یک سخرک. آقا سخرک های مرتبط با آن چی هست؟ در قلب انسان گوش کن، اینم بریم با هم. میگه تعداد قلمچی 1600، تعداد رگ هایی که خون را به دهلیز چپ میرسانن دو برابر تعداد انشعابات خارج شده از آرد برای خون رسانی میباشن. بچه ها به دهلیز چپ چند تا خون میفرستن؟ 4 تا. اون مقدار انشعاب خارج شده برای خون رسانی 2 تاش، یکیش میره برای کرونری، یکیش میره برای کرونری، برای خون رسانی 2 تا. خب دو برابرشه دیگه، 1400 قلمچی. در قلب انسان، در قلب انسان کوچکترین منفذ سخرگی. بچه ها مهر و ماه اومده بود این گزینه. بچه ها کوچکترین منفذ سخرگی کیه؟ ششی. محل عبور خون رگی است که در بالاترین سطح خود 3 انشعاب دارد. بچه ها ششی 3 تا انشعاب داره یا آورتی؟ ششی داره یا آورتی؟ دمت کرد. بزن آورتی. خب هر رگی که در گردش عمومی نقش داره، بهم میگه هر رگی که در گردش عمومی نقش داره کیه؟ هم آورتی، هم اصلا سخرگ، هم سیاه رگ. اینو قبول داری؟ هم سیاه رگ، هم سخرگ. هم سخرگ. بچه ها همشون از سطح شکمی به قلب متصل میشن؟ نه آقا. بچه ها همشون، سیاه رگ از سمت پشتی بود، بعد سخرگ از سمت شکمی. بعدی رو فکر کن، بعدی چقدر قشنگه، بعدی چقدر قشنگه، بعدی چقدر قشنگه، بعدی چقدر شیکه، بعدی چه گزینه شیکیه. میگه سخرگ ها در قسمتی از قلب قرار دارن که در مغز گوسفند کیاسای بیچه. ربطی داره بچه ها؟ چه ربطی داره؟ چه ربطی داره اینا به هم؟ میاره اونو بزنم اون قلبو. خب بگو ببینم سخرک ها کجا قرار دارن؟ کجا قرار دارن؟ شکمی. کیاسای بینایی تو مغز گوسفند کجا قرار داشت؟ شکمی. تمام شد رفت، تمام شد رفت. خیلی قشنگ بود، ایده خیلی قشنگی بود. ببین آقا همچین تستی تو کنکور میاد. بچه ها هر لولی کنکور داره، من 3-4 لول بالاترشو کار میکنم، 3-4 لول بالاترشو کار میکنم که قشنگ مطلب واسه جا بیفته، سر جلسه کنکور دیگه مشکلی نداشته باش. بچه سعید چی میزنید الان؟ تمام شد. خب گوش کن، گوش کن بچه، خیلی سمید. چه سعیی میزنید دیگه؟ تست بعدی و جلسه بعد میزنیم، میخوام اینم شروع کنیم. خیلی سمید بچه، بعضیاتون خیلی سمید. آقا چند تا سوال سمی بپرسید ببینیم وضعیت چجوریه. چند تا سوال سمی، میخوام سوال سمی. نه یکم. کتاب چی بزنم؟ کتاب چی بزنم همونه. 3 تا کتاب بزنم خوبه؟ دفتر چنبک، این خیلی قوی بود. دفتر چنبک خیلی قوی بود، باریکلا باریکلا. دفتر چنبک خیلی قوی بود، باریکلا. چی؟ خب با چند تا رنگ ها؟ خب ایول ایول ایول. خب آقا داستانایی که اینجا باید بخونیم. خب بچه کدوم آزمون شرکت میکنه؟ قلمچی یا گزینه 2؟ قلمچی یا گزینه 2؟ قلمچی. بیشترتون قلمچی، باری کلا. خب آقا بریم سراغ متن خوندن. بچه ها من تو کلاس ها کل متن کتاب های دست، کاش جلسه پیش، جلسه پیش اونایی که تو کلاس من بودن واقعا بگن چی بود کلاس. یه رقه چطور رو خصوصی در بیار، چط یه رقه وایسید، یه رقه وایسید. بچه ها جلسه پیش پروتئین ها، پروتئین ها تستی بودش برید کتابی رو واکنید. نه زیستو چیکار کردیم؟ زیستو چیکار کردیم؟ اسم جدید زیست چیه؟ کتلت. باریکلا باریکلا. زیستو چیکار کردیم؟ این کتلت دروا هستش.
آباری که همین آقا اینقدر مرور کردیم تو کلاس، یعنی اون قسمت رو اینقدر فقط کافی آقا یه جلسه رو ببینید، چون ببین تمام قسمت های زیست رو بچه ما همینجوری کار میکنیم، یعنی ریز ریز تمام مطالب رو میگیم، تمام مطالب رو میگیم. خب گوش کن گوش کن. آه تو خونه راه رفتید اعصاب خانواده رو به هم ریختید دیگه، تا خوردگی بیشتر تا خوردگی کمتر، هیدروژنی میدروژنی. خب بریم آقا بریم بریم بریم. میگه علی چطور رو ببر. خب میگه خونی که از درون قلب عبور میکند، بچه ها اصلا این جمله جمله‌ای که میتواند بیاره، باور کن غلط نمیگیری، باور کن غلط نمیگیری. میگه خونی که از درون قلب عبور میکند میتواند نیازهای تنفسی و غذایی قلب رو برطرف کند. خدایی میتواند بیاره، غلط نمیگیری. تو تستا خیلی میتواند این نمیتواند و به جاش میتواند میاره. خب نمیتوانده. به همین دلیل مایچه قلب و رگهای ویژه‌ای به نام سخرگهای اکریلی. بچه ها من سخرگهای اکریلی دارم، ولی سیاه رگهای اکریلی دارم؟ سیاه رگ نه، همچین چیزی نداریم که از آورت منشعب میشوند تغذیه میشوند. حالا میگه این رگها پس از رفع نیازهای یاخته قلبی با هم یکی میشن. این جمله رو به نظر چجوری سوال میده؟ بازی کنم با این جمله، میخوام بازی کنم با این جمله. به نظر چجوری سوال میده؟ میگه این رگها قبل از رفع نیازهای قلبی، قبل از رفع نیازهای قلبی با هم یکی میشن. بچه ها پس و قبلش خیلی مهمه. پس ابتدا رفع نیازهای قلبیه یا با هم یکی شدنه؟ تقدم تأخر، ابتدا کدومشه؟ ابتدا رفع نیازهای قلبی بعد یکی میشن. خب حالا من جمله رو عوض میکنم. تست الگو، تست کتاب الگو. رک ها پس از یکی شدن با هم توسط مجموعه ای از رک ها رفع نیازهای یاخته قلبی رو برطرف میکنن. غلط. پس این جمله میتونیه به صورت سیاه رگ اکریلی به دهلیز راست متصل میشن. بچه ها سیاه رگ اکریلی یا سیاه رگ های اکریلی؟ سیاه رگ اکریلی. به جای اکریلی چی میتونه بگه به نظرت؟ به جای اکریلی چی میتونه بگه؟ تاجی، کورونری. بچه ها رگ های تاجی متصل به دهلیز راست. غلط. رگ تاجی متصل به دهلیز راست. درست. سخرگ های تاجی، سخرگ های تاجی. درست. سیاه رگ های تاجی. غلط. میگه بسته شدن این رگ ها، این سخرگ ها توسط دو تا عامله، یا لخته یا سخت شدن، که ممکن است باعث سکته قلبی شه. اوه اوه اوه. بریم سراغ سوال دروردن از این یه خط. خب بسته شد بچه، سکته قلبی فقط با لخته است، فقط با لخته است. غلط. بچه کلمه لخته، شما تو فصل آخر 12 میخونید یه چیزی که هستش که میاد لخته ها رو تجزیه میکنه به نام پلاسمین. میاد بچه لخته ها رو تجزیه میکنه، لخته ها رو تجزیه میکنه. همینجا یاد بگیر، همینجا یاد بگیر. حالا چقدر قشنگ میشه من یه مدل سوال بدم. سکته بچه ها گوش کن، پلاسمین همواره ممانعت میکنه از سکته قلبی. غلطه. اگر لخته باشه اوکی، ولی با سخت شدن دیواره کاری داره؟ با سخت شدن دیواره کاری داره؟ نه. بچه ها همواره باعث سکته قلبی میشه یا ممکن است؟ ممکن است. چون در این حالت به بخشی از ماهیچه قلب، بخشی نه همش، اکسیژن نمیرسد و یاخته های خون میمیرن. خب بریم بریم. آقا وقتی یکی سکته کنه، مثلا این ماهیچه های قلبش، یه قسمتی از ماهیچه های قلبش اودو نمیرسه، قبول داره اینا میمیرن؟ قبول داره اینا میمیرن؟ اینا زندن؟ خب وقتی میمیرن یعنی آتپه تولید میکنن؟ نه. یعنی CO2 تولید میکنن؟ نه. حالا من یه سوال از تو بپرسم، در هنگام سکته قلبی همه قسمت‌های ماهیچه‌های قلب آتپه تولید نمی‌کنن؟ غلطه. یه قسمت‌های سندن آتپه تولید می‌کنه، همه‌شو نمی‌تونه بگه. پس تا اینجا آقا ما تا اینجا درس رو دادیم، تو مرور یاد می‌گیریم. خب یه چیزی بهت بگم، الان اطراف این رگ های کورونری اکریلی قبول داری چربی میبینم؟
خب لفظهای چربی تو کتاب درسی، لفظهای چربی تو کتاب درسی، بزرگترین بافت عایق بدن، بافت ذخیره انرژی، هسته ها چنار، بافت پیوندی، ذخیره انرژی. پس گوش کن، گوش کن، حواست به این باشه. حالا بچه ها کلمه چیزایی که تو کتابای درسی درباره سکته خوندیم چیه؟ یادتون میگفت مصرف الکل باعث سکته میشد؟ یادت میگفت LDL زیاد باعث سکته میشد یا HDL؟ LDL اون بعده بود دیگه. یه چیزی بچه ها، ارتفاع QRS کم میشد یا زیاد؟ ارتفاع QRS هم کم میشد، کم میشد در هنگام سکته. یه چیزی نوشته بود کتاب درسی، اعتیاد باعث سکته میشه، اعتیاد باعث سکته میشه، درسته؟ اعتیاد باعث سکته میشه. یه چیزی بگم کرکو پر بریزه، گوش کن، قشنگ گوش کن. در افرادی که بخش لیمبیک آنها کمتر کار میکند، احتمال از بین رفتن بخشی از یاخته های قلبی وجود دارد. خب یادت میگفت تو اعتیاد قسمت پیشین مغز بیشتر مشکلی ایجاد میشه در لیمبیک؟ بله. خب میفهمم که این اعتیاد داره، پس احتمال اینکه بخشی از یاخته‌های مای چشم بمیرن درسته یا غلطه؟ درسته، درسته. ای بله. حالا شروع کنیم مرور، شروع کنیم مرور. تو مرور همه جواب میدن، اینجا فیلم سینما، اینجا مثل بقیه کلاس ها نیست، اینجا کلاس آنلاینه، آفلاین نمیبینیم. اصلا اصل این کلاس آنلاینه، این که فقط من و تو اصلا سوال بپرسیم و جواب بدیم، حضوریه. ولی کلا بریم، همه با انرژی، همه با انرژی. گوش کن ببینم، خونی که از درون قلب عبور میکند میتواند نیاز یاخته‌های قلبی رو برطرف کنه. میتواند نه نمیتواند. سخرک های تاجی درسته. سیاهرک های تاجی درسته؟ نه من سیاهرگ تاجی ندارم، من سیاهرگ اکلیلی ندارم. آها گوش کن، اول با هم رگ ها یکی می شدن یا نیاز های هم رو برطرف می کردن؟ اول نیاز بعد یکی شدن. همواره لخت و سخت شدن باعث سکته میشه؟ نه، ممکن است باعث سکته بشه. بچه سکته قلبی فقط با لخته بود؟ نه، لخته یا سخت شدن دیواره. بچه تو دوازدهم درباره لخته چی میخوندم؟ پلاسمین. آواری کلا. حالا آقا یارو سکته کرد، همه قسمت های ماهیچه قلبش میمیرن؟ نه، بخشی از ماهیچه قلبش میمیرن. بچه ها کنار سخرک های کرونری من چربی میبینم؟ بله که میبینیم. حالا به جای چربی چی میتونه بگه؟ میتونه بگه بافت عایق بدن، بافت ذخیره کننده انرژی در بدن، بافت پیوندی، بافتی که هسته هاش کناریه. ببین اسفند زیستت رو هواست، اینو دارم بهت میگم، زیستت عجیب غریب اسفند. حالا میتونی یاد نگیری؟ الان واقعا میتونی این قسمت رو یاد نگرفتی؟ الان LDL سکته یا HDL؟ آوری کلا، الکل و اعتیاد، سکته افزایش یا کم؟ افزایش. بچه ها QRS ارتفاع کاهش یا افزایش؟ کاهش. احساس میکنم یه دفعه دیگه مرور کنم. بچه ها یه دفعه دیگه مرور کنیم چه اتفاق میفته؟ همه تاد بالا میاری. تهوع. بریم تهوع رو تو زیست یه دفعه با هم مرور کنیم. استفراغ. بچه ها استفراغ غذاییه یا هوایی؟ غذایی. نای باید بسته بشه یا باز؟ نایو بخوام ببندم در سطل آشغال اپیگلوت میاد پایین یا بالا؟ میاد پایین. پنجره بالا یا پایین؟ بالا. بچه ها در هنگام دم عمیق استفراغ صورت میگرفت یا با دم عمیق؟ یعنی دیافراگ مسطح یا گنبدی؟ اینا کلاسیس، یعنی اینا دمتون گرم،
دمتون گرم. دمتون گرم. دمتون گرم. بریم سراغ دریچه. بریم سراغ دریچه. میگه آقا وجود دریچه ها در هر بخش دستگاه گردش مواد باعث یک طرفه شدن جریان میشه. در ساختار دریچه ماهیچه به کار نرفت. شروع میکنم از این قسمت لفظ اومدن طراح کنکور. دریچه های قبل داره بخش های قابل انقباض. غلطه. دریچه قبل ماهیچه ای نیستش که بخش قابل انقباض داشته باشه. دریچه قبل توانایی احیای پیروات داره. احیای پیروات واسه ماهیچه است، واسه دریچه قلب نیست. دریچه قلب توانایی تبدیل گلوکوز به گلیکوژن داره. نه چه ربطی داره، اون واسه ماهیچه است. چی داری میگی؟ پس این لفظا رو کنارش بیاره غلطه. میگه آقا بافتش پوششیه. بافتش پوششیه. وقتی یکی بافتش پوششیه، زیر بافت پوششی همیشه چیه؟ همیشه چیه؟ دست من بافت پوششی، این چیه؟ قشای پایه. قشای پایه سلوله؟ سلوله؟ نه قشای پایه سلول نیست اصلا. اصلا الان بگم یاخته قشای پایه کلمه درستیه؟ نه. به من میگی قشای پایه از چی تشکیل شده؟ پروتئین و رشته‌های پروتئینی و گلیکوپروتئینی. رشته‌های پروتئینی و گلیکوپروتئین. اوکی. داره میگه آقا بچه بافت پوششیش چین خورده است. کلمه چین خورده رو کجاهای زیست داریم؟ وای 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 وای. یکی معده، یکی معده، یکی حلق، یکی معده. بچه یادتونه میگفت دریچه‌ای که میزنای و وصل میکنه به مثانه چین خورده است؟ یادته میگفت چین خورده است؟ خب یادته درباره روده اومده بود صحبت کرده بود، درباره چینای روده چین خورده بود؟ باریکلا حلق و این داستانم که بلد. خب میگه آقا ساختار خاص دریچه ها و تفاوت فشار در دو طرف آنها باعث باز یا بسته شدنش میشه. به نظر آها شاگردای من خودشون طراحن، به نظرت اینو چجوری سوال میده؟ بچه این که من بگم اینو چجوری سوال میده تو ذهن تو میمونه، نه اینکه درسو بدم ردشم. درسو بدم ردشم نه. خب بچه شروع میکنم سوال پرسیدن. فقط ساختار خاص دریچه ها باعث باز یا بسته شدن دریچه میشه. غلطه. فقط تفاوت فشار باعث باز یا بسته شدن میشه. این دومی سوال غلطه. ساختار خاص دریچه ها و تفاوت فشار در یک طرف آن. سومی سوال غلطه. خب ساختار خاص دریچه و تفاوت فشار در دو طرف آن فقط باعث باز شدن دریچه ها میشه. چهار تا سوال. یعنی چهار مدل سوال از این گزین، از این خط میتونه بهت بده. خب میگه بین دهلیز و بد دریچه ای هست که در هنگام انقباض بد از بازگشت خون به دهلیز جلوگیری میکنه. دریچه گفتیم اینا رو کی کار کردیم؟ اینا رو کار کردیم. اینا رو کار کردیم. گوش کن. این هم شکله. شکلش رو امسال سوال کنکور داد. خب گوش کن بچه ها. دریچه سینی، سخرگ ششی. آقا چند تا سوال باحال. نه شکلش کجا سخته؟ کجا سخته؟ آقا چند تا سوال باحال. بچه ها دریچه دولختی، دریچه دولختی چند تا قسمت داره؟ دو قسمت. دریچه سلختی چند تا قسمت داره؟ سه قسمت. دریچه سینی سخرگ ششی چند تا قسمت داره؟ سه قسمت. دریچه بچه سینی آرتی؟ سه قسمت. خب هر دریچه قلب که دو بخشیه، میترال یا دولختی، دو بخشیه. دریچه قلب که سه بخشیه، بچه ها سینی ششی، سینی آرتی، دریچه سلختی. حالا من سوال بپرسم، هر دریچه قلب که سه بخشی خونه روشن ازش عبور میکنه؟ نه. هر دریچه قلب که سه بخشیه جزء دریچه های سینیه؟ نه. بچه ها از این چهارتا کدوما داره خونه روشنن؟ کدوما داره خونه روشنن؟ ببین من عدد بذارم، اینو میذاریم یک، اینو میذاریم دو، اینو میذاریم سه، اینو میذاریم چهار، که عدد بنویسید راحت تر بشید. بچه ها کدوماش خونه روشن دارن؟ کدوما خونه روشن دارن؟ یکی که دولختی یک، دیگه چی؟ سینی آرتی سه. یک و سه.
هر دریچه قلب که خون روشن دارد از دو بخش تشکیل شده؟ نه، این بالای دریچه دو لختی از دو بخش ولی سینی آورتی از سه بخش. بچه کدومش قسمت قابل انقباض داره؟ کدومش قسمت قابل انقباض داره؟ هیچ کدوم. چرا میزنی یک؟ مگه ماهیچه داشتن دریچه ها؟ خب کدومش بچه ها گشای پایه داره؟ همشون گشای پایه دارن. بچه ها کدومش پروتئین داره؟ همشون پروتئین دارن. حالا گوش کن ببین علی حسین زاده میخواد چجوری با این پروتئین بازی کنه. بچه ها کدومش کورتیزول رو همه قسمتاش اثر میذاره؟ کورتیزول عشق کیه؟ پروتئین. میاد پروتئین رو تجزیه میکنه. خب وقتی میاد پروتئین رو تجزیه میکنه یعنی چی بچه‌ها؟ یعنی استحکام این چهار تا دریچه کم میشه یا زیاد؟ کم میشه. پروتئینش کم میشه. حالا پس افرادی که سلیاک دارن استحکام دریچه‌های قلبشون کمتر میشه یا زیاد؟ کم میشه، چون پروتئین کمتری جذب کردن. افرادی که خیز دارن استحکام دریچه هاشون کم میشه یا زیاد؟ کم میشه، چون پروتئین کمتری جذب کردن. به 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 بچه ها کدومشونه که سخرگ اکلیلی ازش جدا شده از محلش؟ سینی آورتی. کدومشه که بین سه تا دریچه دیگه است؟ سینی آورتی. خب آقا من یه سوال باد، کوچیکترینش کدومه؟ کوچیکترین سینی شوشی. بزرگترین بچه ها این دوتا رو بگیرید، دریچه های دو لختی و سه لختی. ببین یه چیز باحال، هر دریچه مرتبط با دستگاه گردش خون، یکم فکر کن هر دریچه مرتبط با دستگاه گردش خون، آخه نخبه گوش کن، من آخه نمیدونم بچه، یه دقیقه وایسی. یکی گفت سه بزرگتر از بقیه است. ببین این الان بزرگتره یا این؟ بچه من ته جزوم باید این شکلا بذارم که مثلا رنگم بکنید احساس. یه بمبمون میخوایی مثلا جزوه رو این باید تو بمبمون بذاریم؟ نصف جزوه بمبمونی بره ها؟ نظرتون چیه؟ بمبمونی بالا چیه؟ بریم آقا کدوم اینا بزرگتره؟ خب تو الان بزرگ و کوچک داستان داری، چیکار باید بکنیم آجی؟ اینو باید چیکار کنم من؟ آقا خیلی تابلوه دیگه، این بزرگتره دیگه آقا، این خیلی بزرگتره. اینجاست که باید بگیم سلطان تو قبولم شدی، ولش کن پزشکیه، ولش، بزرگ و کوچیک یهویی مثلا میری به جای کبد یارو کلیه رو میکشی بیرون، حالا بیا و درستش کن، میگه این شبیه اون بود. اوه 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 چه داستانایی بشه. گوش کن. خب نه با تو نبودم الهام، با تو نبودم، زیاد آخه گفتن تو نبودی فقط. بچه ها جدیدن، بچه ها اعلام میکنن که جنس ها موتوری گرفته شده مثل اینکه. گوش کن. هر دریچه مرتبط با دستگاه گردش خون. خب همشون با دستگاه. یه چیزی رو یادت رفت تو این شکله هست، ولی یه چیزی رو یادت رفت. بگو. لانه کبوتری. پس اگر گفت هر دریچه متصل با دستگاه گردش خون دو یا سه قسمتیه، درسته؟ نه، لانه کبوتری ردش میکنه. خب آقای حسن اینه واژه یابی ها، هرچی سوال ازت پرسیدم تو این واژه یابی ها بود، نمیخواد بنویسی. اونی رکب خورده که نشسته نوشته، اونی که رکب خورده که نشسته نوشته. خب آقا بچه یه مدل سوال هم از اینا میدن، حالا جلوتر کار میکنم. این که بچه ها دو لختی و سه لختی کدوم ها بسته میشن، چه تایمی بسته میشن، چه تایمی باز میشن، ناکن همه ی اینا رو هم واسهت نوشتم، هر تیتر اونا رو با هم کار میکنیم. باز شدن به طرف پایین، بسته شدن به طرف بالا. اینو یه دفعه تو المپیاد داد، ایدهشو من آوردم.
میگه باز شدن به طرف پایین، بسته شدن به طرف بالا. خب چی میشه دهلیز بعدی؟ باز شدن به طرف بالا، بسته شدن به طرف پایین. دریچه های سینی، دریچه های سینی. تست اول تعلیفی، مدارس برتر تعلیفی، هلی سنج، قلمچی. این چند تا گزینه است؟ این چند تا گزینه است؟ این چند تا گزینه است؟ یک چیه؟ بچه آنتراک نداریم، کلاس کلن تمام میشه بعدش. آنتراک نداریم، گوش کن. یک چیه؟ دو لختی. دو چیه؟ سه لخت. سه چیه؟ سینی شش. چهار چیه؟ آوت. شروع کن بزن. اولی تعلیفی، دریچه یک همانند دریچه دو با دو حفره از قبل در تماس بوده و باز شدن آن به طرف پایینه. کاملا درسته. دریچه چهار همانند دریچه یک با دو حفره از قبل در تماس بوده و خون عبوری از آن روشن می باشد. غلطه آقا، غلطه. دریچه چهار همانند یک، آرتی همانند دو لختی با دو حفره. بچه الان آرتی با دو حفره از قبل در تماسه؟ نه، پس اینم غلط. هر دریچه ای که از سخرگ اکلیلی جدا شده کیه میگه بچه ها؟ کدومو میگه؟ آرتی از سخرگ اکلیلی جدا شده دیگه. خب دارای توانه اکسایش و احیای پیروات. این جمله واسه ماهیچه است. ماهیچه دارن بچه‌ها. سخرک‌های اکلیلی فقط در صورت مسدود بودن با لخته باعث سکته قلبی میشن؟ نه، یا مسدود بودن یا سخت شدن دیوار. دریچه‌های مرتبط با بزرگترین حفره قلب. بچه بزرگترین حفره قلب چیه؟ بطن‌ها. خب بطن‌ها دریچه‌های مرتبط با بزرگترین حفره قلب چیه بچه ها؟ بطن راست. الان چیا با بطن راست در تماسن؟ بچه ها؟ سلختی و ششی. الان قبول داری فاصله شون از هم بیشتره نسبت به بقیه؟ قبول داری بیشتره؟ چقدر تست قشنگی بود، چقدر تست ایده جذابی بود. این درست. قلمچی 99. بعدی میگه هر دریچه ای از سه قطعه تشکیل شده. کیو داره میگه؟ سلختی و سینی ها تحت تاثیر کورتیزول. همشون پروتئین داشتن تحت تاثیر کورتیزول. بعدیو بگو ببینم. رگ‌های اکلیلی قبل از رفع نیاز قلبی با هم یکی میشن؟ نه، بعدشه. به صورت سیاه رگ‌های اکلیلی بچه‌ها. نه، یه سیاه رگ اکلیلی. بعدیو بگو. دریچه دهلیزی بطنی تنها به کمک رشته‌ای از بافت پیوندی باز و بسته میشه. ساختار خاص نداشت، اختلاف فشار نداشت. گزینه 2400. این چقدر قشنگه. آخری و بچه ها بذارید من و زمانی آخرین گزینه رو میزنم که مطالب و حسابی با هم کار کرده باشه. خب آقا یاد گرفتید؟ اوکی بود؟ دوست داشتید کلاسو؟ من میتونی خدایی کلاس خیلی انرژی میذاری بچه ها. یعنی کلاس آنلاینه واقعا. بعد من خودم میگم آنلاین باید ببینید. خدایی آنلاین. این کلاسو مگه میشه آفلاین دید؟ خدایی نمیشه. یعنی اینکه انرژی بذاریم بچه ها کار کنیم با هم یه چیز عجیب غریبه. استاد به ما توصیه کنید. خب توصیه رو من یادم باشه که بعدا. یعنی استاد به ما توصیه. خب درباره تخفیف و این داستان ها بچه ها ما صحبت میکنیم با آموزشگاه. حتما من توی استوری و توی کانالم میذارم، تو کانال خود جهشینو هم میذارم درباره تخفیف ها. بچه ها یه سی بهتون بگم، زودتر تخفیف. اولا اینکه خیلیاتون منتظر این هستید این کلاس تو کانال ها پخش نمیشه. آقا جان کلاس های جهشینو تو کانال ها پخش نمیشه بچه ها. و وقتی اوکی میخوای بهمن تازه شروع کنی مثلا زیست خوندن، میخوای بهمن شروع کنی زیست خوندن؟ نه آقا، الان هم بچه ها ما فقط 3 تا فصل درس دادیم. 3 تا فصل درس دادیم بچه ها.
وقتی سه تا فصل درس دادیم راحت میتونی قبلی‌ها رو آفلاینش هم ببینی. خب قلبم که امروز سر کلاس بودی، حتما بیا این جلو. حتما چیا درس دادم؟ فصل 1، فصل 2 و 3 دهم و فصل 1 دوازدهم. 1 دوازدهم، 2 و 3 و 1. کتاب تست چی بزنیم؟ ما 3 تا کتاب تست به بچه‌ها گفتیم بزنن، 3 تا کتاب تست به بچه‌ها گفتیم بزنن. ما پس IQ رو گفتم، الگو رو گفتم و کتاب پینوکیو، این 3 تا رو گفتم بزنن. خیلی از بچه های کلاسمون 11، آره ما هم ساله، آره آره. خب بچه ها هر جلسه آزمون میگیریم، جلساتی که آزمون مثلا مطالب زیاد گفته بشه آزمون میگیریم. کلاس هامون بچه ها سه شنبه ها ساعت 8 تا 11 شبه. جزوه واسه افرادی که ثبت نام کنن تو پنلشون قرار میگیره، تو پنلشون قرار میگیره. بعد هر سه تا رو بخری، نه از این سه تا دو تا رو باید بزنی، دو تا رو باید. یعنی ببین بچه‌ای که تو کلاس بودن، خب یه دقیقه چیزو چتو باز میکنی. خب آقا بچه‌ای که تو کلاس بودید، آقا بدون تعارف خدایی، اونایی که تو کلاس ما بودن از تابستون، یعنی تابستون هم زیاد ما جلو نرفتیم، زیاد جلو نرفتیم، خدایی چه تغییری تو زیستتون انجام دادید؟ یعنی چه تغییری کردی؟ یعنی خود زحمت خودت بودا، من نمیگم، خدایی چه تغییری کردی؟ یعنی ببین از اول یه جوری اومدن جلو، یه جوری اومدن جلو بچه ها، که ببین من مطمئنم به یه جایی میرسن بهمن ما، اسمم ما، زیستشون قوی ترین درسشون میشه. آقا همچین اتفاقی واسه شون میفته، همچین اتفاقی واسه شون میفته. خب یعنی الان ناخون من یه چیزی رو میگم، یه خط، بعد تک تک خطای کتاب درسی رو همه شو مثلا یه خط رو من 5 مدل سوال از اون طرح میکنم بچه ها. مثلا میگم آقا این سوال، یعنی تو همین کلاس امروز خدایی انگار من چند تا واسط تست زدم، یعنی این بیانی که ما با هم داشتیم چند تا تست بود؟ خیلی بود دیگه، خیلی بود دیگه. یعنی فقط من ازت سوال میپرسیدم تو جواب میدادی. خب تخفیفم داستانشو اوکی میکنیم، آموزشگاه واسطون میذاره. جزوه فیزیکی نه، کامل نیست، کامل نیست. بله ساله، ساله، آره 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 ساله. خب تحلیل آزمون هم انجام میدیم، از آزمون بعدی تحلیل ها هم انجام میدیم. شما ستایی که رایگان بودید پیام بدید به مؤسسه، واسه تون اوکی میکنن کلاس ها رو. خب خب گوش کنید، گوش کنید، گوش کنید، گوش کنید. خب گوش کن، گوش کن. آقا سوالی چیزی داشتید حتما. بچه آدرس هم کانال ما هم اینستاگراممون اینجا هست. ما کنید که اینستامونه، اینم کانالمونه. تو کانال سوال زیاد میزنیم واسه حل کردن، تو اینستاگرام هم باشید، اطلاعیه کلاس ها، کد های تخفیف رو تو اینستاگرام میزن. من از اون بالای 80 میزنم، باز بیام. علی تو که از اون بالای 80 میزنی، ببین کنکور با آزمون درس دادن خیلی فرق داره بچه ها. خب گوش کن علی، این کلاس چیزای جدید با اگر واسط داشته باشه باید بیای، باید بیای بتونی استفاده کنی، باید بیای بتونی استفاده کنی. دم همتون هم گرم بچه ها. نه نه بچه ها، دم همتون گرم، دم همتون گرم. امروز خیلی خفن بودید، امروز خیلی خفن بودید. یه انرژی دو طرفه کلاس هم دیگه گرفتیم، واقعا کیف کردم من. سعی کردیم که یکم با هم دیگه بریم جلو، یکم با هم بیشتر آشنا بشیم. بچه‌هایی که کلاس هستن سه شنبه ادامه قلب و سه ساعت، سه ساعت و نیم میریم جلو میبریم. چند تا جلسه جبرانی هم واسه تون میذارم که زیستو سریع جمعش کنیم بریم. خب دمتون گرم، دمتون گرم بچه‌ها. خسته نباشید، خیلی میخوامتون. خسته نباشید بچه‌ها، خسته نباشید، خسته نباشید. تیزیست رو تمام میکنید یه روز بعد از ظهر. خسته نباشید بچه‌ها.